روزتون بخیر. امروز آموزش دفع دعا طلسم و جادو داریم. برای کسایی که فکر میکنن دعا دارن، طلسم شدن و یا حتی جادو شدن و یا حتی کسایی که دچار چشم سخت شدن، دچار سنگینی شدن یا حتی حس میکنن سنگینی تو زندگیشون وجود داره، بی انرژی هن، کسلن، یا حتی کسایی که خودشون دعا گرفتن و این دعا مونده روشون و باعث سنگینی شده. اول باید بهتون بگم که سعی کنید به هیچ عنوان از کسی دعا نگیرید. دعا شاید یک مدت کوتاه جواب بده و شما نتیجه کوتاه مدت بگیرید، ولی مطمئن باشید بعد از 40 روز این دعا سنگینی به وجود میاره و همه چی رو از قبل بدترش میکنه. حالا من این تکنیک رو به شما میخوام آموزش بدم و باید بهتون بگم که من این کار رو برای مشتریا، یعنی خیلی محدود این کار رو انجام میدم، چون برای خودم هم دچار مشکل میشه، سنگینی به وجود میاره، سنگینی مشتریام میفته رو، خیلی باید پاکسازی کنم، تکنیک های مختلف انجام بدم تا این سنگینی ها ازم دفع بشه. پس به خاطر همون من این کار رو با مبلغ 3 میلیون تومان انجام میدم، ولی الان خواستم بهتون رایگان آموزش بدم که هر کی دوست داره برای خودش و اطرافیانش انجام بده. خب اول از همه شما احتیاج دارید به 3 تخم مرغ. 3 تخم مرغی که به هیچ عنوان روش مهر و عددی نداشته باشه. اگه تونستین بدون مهرش رو پیدا کنین که چه بهتر، اگه نتونستین شما میتونید از تخم مرغای محلی استفاده کنید، چون هر عددی تو کائنات، هر کد یک کد به حساب میاد. شاید این اعداد یه جوری چیده شده باشه که مفهوم خوبی رو نرسونه، معنی خوبی نداشته باشه. ما خیلی از این کدها استفاده میکنیم. نمیدونم حالا شما چیزی در مورد کدها میدونید یا نه، ولی خب این دنیا بر پایه اعداد ساخته شده. حتی ما اون ثانیه‌ای که به دنیا میایم، اون تایمی که به دنیا میایم، اولین روزی که به دنیا میایم بر اساس اعداد شروع میشه. مثلا تاریخ تولد شما سریع داخل برگه نوشته میشه و مشخص میشه که